درود به همه، خوش اومدیم به 8مین درس مقدماتی آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. قرار سلکت کردن در پنجره براوزر و تایملاین رو یاد بگیریم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. خب طبق معمول اول از همه بریم سراغ فاینال کات. داخل ایونت پروژکت ها در این بخش و کلیپ ها در این بخش دسته‌بندی میشن. برای سلکت کردن یک کلیپ کافیه که روی اون کلیک کنید. نوار زرد رنگی که دور اون ظاهر میشه نشون دهنده محدوده زمانی که از کلیپ شما انتخاب میکنید. برای دیسلکت کردن کلیپ رو محدوده تیر رنگ کلیک کنید. میتونید با نگه داشتن چپ کلیک و درگ کردن موس به سمت راست بخشی از کلیپ رو انتخاب کنید. روش دقیق‌تر برای انتخاب بخشی از کلیپ استفاده از شورتکات آی به معنی اینپوت یعنی ابتدای بخشی که انتخاب میکنید و او به معنی اوتپوت انتهای بخشی که انتخاب میکنید. اگه یک کلیپ دیگر رو سلکت کنید و دوباره به کلیپ خودتون برگردید میبینید اون محدوده‌ای که انتخاب کرده بودین سر جاش باقی مونده و از دست نرفته. برای اینکه دوباره کل کلیپ رو سلکت کنید میتونید از شورتکات X استفاده کنید. حالا کلیپ سلکت شده رو درگ کنید و داخل تایملاین رها کنید. چند کلیپ دیگر هم انتخاب میکنیم. برای سلکت کردن کلیپ داخل تایملاین کافیه روی اونها کلیک کنید. و برای جابجا کردنشون با نگه داشتن موس اونها رو به سمت چپ یا راست حرکت بدید. میبینید که کلیپ های بعدی فضای خالی رو پر میکنن. اگه وسط کلیپ رو بگیرید جابجا کردن براتون سخت میشه. برای همین ابتدای کلیپ رو برای جابجایی انتخاب کنید تا نوار آبی رنگی که ظاهر میشه رو راحت تر ببینید و دقیق تر کلیپتون رو اونجایی که میخواین رها کنید. میتونید با نگه داشتن کامند چند کلیپ رو همزمان داخل تایملاین سلکت کنید یا با نگه داشتن چپ کلیک و درگ کردن موس این کار رو انجام بدید. برای اینکه یکی از کلیپ های این مجموعه رو دیسلکت کنید دوباره کامند رو نگه دارید و روی اون کلیک کنید. این روش ها داخل پنجره براوزر هم به همین صورت عمل میکنه. میتونید با نگه داشتن کامند چند کلیپ رو سلکت کنید و یا دوباره به همین صورت با نگه داشتن کامند و کلیک کردن روی کلیپ اون رو دیسلکت کنید. برای اینکه بتونید تمام کلیپاتون رو چه داخل پنجره براوزر چه داخل تایملاین سلکت کنید کافیه که به منو ادیت برید و سلکت آل رو بزنید و یا اینکه بعد از انتخاب پنجره مورد نظر با زدن شورتکات کامند A تمام کلیپاتون رو سلکت کنید. این کارو میتونید داخل تایملاین هم انجام بدید. با زدن شورتکات کامند A تمام کلیپ های داخل تایملاین سلکت میشن. این نحوه سلکت کردن کلیپ ها داخل فاینال کات بود. حالا بریم سراغ پریمیر. سلکت کلیپ ها داخل پریمیر مشابه فاینال کاته. برای اینکه تایمنیل کلیپاتون رو داشته باشین روی این گزینه کلیک کنید. برای سلکت کردن یک کلیپ روی اون کلیک کنید و برای دیسلکت کردنش تو این محدوده تیر رنگ کلیک کنید. برای مرور کردن کلیپ میتونید موس رو اون حرکت بدید و برای انتخاب کردن اون محدوده با استفاده از شورتکات آی یعنی اینپوت و او اوتپوت انتخاب کنید. میتونید برای دقیق تر انجام شدن این کار روی کلیپ دابل کلیک کنید و در پنجره سورس دوباره اینپوت خودتون رو مشخص کنید. مشابه فاینال کات. حالا اگه یک کلیپی رو سلکت کنید و دوباره به همین کلیپ برگردید محدوده‌ای که انتخاب کردید سر جای قبلی خودش باقی میمونه. برای درگ کردن کلیپ ها داخل تایملاین میتونید اونها رو از همین پنجره سورس انتقال بدید و یا اینکه از پنجره پروژکت. خب چند کلیپ دیگه هم وارد تایملاین میکنید. میبینید که برخلاف فاینال کات کلیپ ها به صورت اتوماتیک به همدیگه نمیچسبن. برای سلکت کردن کلیپ داخل تایملاین میتونید روی اون کلیک کنید و با نگه داشتن شیفت چند کلیپ دیگه هم انتخاب کنید. و مشابه فاینال کات برای دیسلکت کردن یک کلیپ از این مجموعه شیفت رو نگه دارید و روی اون کلیک کنید. حالا مشابه فاینال کات اگه بخواید این کلیپ رو جابجا کنید و این کلیپ به انتهای تایملاین انتقال داده بشه باید با نگه داشتن کامند کلیپ رو جابجا کنید. می‌بینید که به راحتی این کار رو انجام داد. ولی تفاوتش با فاینال کات در اینه که اونجا نرم افزار به صورت اتومات این کار رو برای شما انجام میده. همین روش‌های سلکت کردن رو میتونید داخل پنجره پروژکت هم داشته باشید. منتها اینجا با نگه داشتن کامند میتونید چند کلیپ رو انتخاب کنید و برای دیسلکت شدن یک کلیپ با نگه داشتن کامند روی اون کلیک کنید. و همچنین میتونید با نگه داشتن چپ کلیک و درگ کردن موس چند کلیپ رو انتخاب کنید. این کار رو میتونید داخل تایملاین هم انجام بدید.
و برای اینکه بتونید تمام کلیپ ها رو سلکت کنید از شورتکات کامند A استفاده کنید. خب اینم از بخش اول سلکت کردن کلیپ ها در فاینال کات و پریمیر. امیدوارم آموزش های ما برای شما کارآمد باشه. اگه براتون سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیوهای تکمیلی پاسختون رو بدیم. ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.